By the name of God, hello everyone and welcome to our online class. Unit 7, Unit 7 What we eat. ما چی میخوریم؟ Lesson 25 درس 25 I'm hungry. من گشنه هستم. Exercise 1 exercise اول vocabulary ذخیره لغات. Part A بخش A Match the items in the kitchen to the correct words. وصل کنید در مواردی که در آشپزخانه است به لغات درست. Now listen and practice. پس گوش کنید و تمرین کنید. Apples سیب ها bananas کله ها broccoli butter کره cheese پنیر eggs تخم مرغ ها meat گوشت potatoes کچالوها rice برنج water آب. خب پایینم که شماره هایش هستم. Part B بخش B How often do you eat or drink the items in part A چند وقت یک بار شما مواردی که در بخش A هست رو مخورین at lunch time در وعده غذای چاشت خود. Write the items in the correct columns اما آیتم یا موارد در ستونهای زیر بنویسید. Then tell your classmates سپس به همسنفی خود بگید مثلا always چی مخورین sometimes چی مخورید و never این بستگی به خود شما داره. Next page countable and uncountable nouns اسمای قابل شمارش و اسمای غیر قابل شمارش. So generally guys we have nouns یعنی اسم ها they are divided into two parts در دو بخش اینا تقسیم شده. we have countable nouns and uncountable nouns اسمهای قابل شمارش و اسمهای غیر قابل شمارش. خب حالا اینا چی هستن؟ اسمهای قابل شمارش یا countable nouns we can ما میتونیم count بشماریم them آنها را by numbers توسط اعداد. We can count them by numbers ما میتونیم آنها را توسط اعداد چیکار کنیم؟ بشماریم. خب به عنوان مثال chair چوکی میتونیم بگیم که 2 تا چوکی یا 3 تا چوکی. desk میز door دروازه pencil پن خودکار book کتاب song آهنگ assignment کارخانگی apple سیب minute دقیقه hour ساعت second ثانیه. خب اینا مثال هایی هست از countable nouns چی هست؟ اسم های قابل شمارش که we can count them by numbers که میتونیم آنها را با اعداد بشماریم. بعد در این طرف uncountable nouns داریم. uncountable یعنی چی؟ we can't count them by numbers ما نمیتونیم آنها را بشماریم توسط اعداد. به عنوان مثال water نمیتونیم بگیم که 2 تا آب یا 3 تا آب. tea چای sugar شکر salt نمک pepper مرچ rice برنج music موسیقی homework کارخانگی fruit میوه time زمان money پول bread نان. خب در کل درس امروز ما درباره nouns بود یعنی اسم ها they are divided into two parts دو دسته تقسیم شدن countable and uncountable قابل شمارش و غیر قابل شمارش. قابل شمارش میتونیم اونها رو با اعداد بشماریم مثل چوکی دروازه میز پنسل خودکار کتاب. و uncountable nouns یعنی چی؟ یعنی آنها رو نمیتونیم با اعداد بشماریم مثل water و tea و sugar salt اینا. Okay, let's go to book. خب countable nouns things you can't count چیزهایی که میتونید بشمارین. specific به طور مشخص there is an egg اونجا یک تخم مرغ هست in the refrigerator در یخچال. general به طور کلی I like eggs من تخم مرغ را دوست دارم. uncountable nouns چی هستن؟ things you cannot count چیزهایی شما نمیتونید بشمارین. specific به طور مشخص there is cheese in the refrigerator یک موجود هست پنیر در یخچال. general به طور کلی I don't like cheese ما پنیر خوش ندارم. exercise 2 exercise دوم language focus تمرکز زبان. Zach is hungry زک گرسنه هسته. listen and practice گوش کنید و تمرین کنید. hey mom I'm hungry من گشنه هستم but there's nothing to eat اما هیچ چیز برای خوردن نیست. nothing to eat هیچ چیز برای خوردن نیست.
look in the refrigerator داخل یخچال نگاه کن there is cheese میگه که پنیر هستن یاک متنفرم I don't like cheese من پنیر خوش ندارم do we have ice cream بستنی داریم no but we have bananas and apples and etc اما ما داریم کیله سیب و Mom, you know I don't like bananas. مامان تو میفهمی که من کیله دوست ندارم. What about eggs? در مورد تخم مرغ چطور؟ There is an egg. یک تخم مرغ هسته. You can make an egg sandwich. میتونی یک ساندویچ تخم مرغ درست کنی. No thanks. نه تشکر. I want a hot dog or a cookie. من یک hot dog میخوایم یک کلوچه. Oh Zach, how about some healthy food for a change? Oh Zach, نظر درباره یک مقدار غذای سالم چی هست برای یک تغییر Exercise 2 part B بخش B Look at the items in the keychain in exercise 1A در موارد که در آشپزخانه و در اکسرسایز اول A نگاه کنید Write the items in the correct columns همون موارد را یا مواد را در ستونهای درست بنویسید Then listen and check سپس گوش کنید و چک کنید countable nouns اسمهای قابل شمارشه اینجا می نویسین uncountable nouns اسمهای غیر قابل اینجا می نویسید خب در ویدیوهای بعدی همه رو من براشون کار میکنم ولی در این ویدیو لیسنینگ دارین من اینا رو کار نمیکنم اینا رو خود شما لیسنینگ گوش میکنید اینا رو پر میکنید از کتاب عکس میگیرید و برای من میفرستین تمرینای از این یونیت به بعد یعنی 3 یونیت آخر یونیت 7 و 8 و 9 اینا رو مربوط خودشون میشه حتما تمرینایش رو کار کنید من فقط میخوانم براشون راهنمایی میکنم بعد تمرینایش عکس میگیریم و برای من میفرستین خوشمون لیسنینگ هم دارین exercise 3 exercise 7 speaking learn what food 4 of your classmates like and don't like میگه که یاد بگیرید که 4 تا از غذاهایی رو که همسنفیشون خوش داره و خوش نداره I like carrots من زرده خوش دارم I don't like broccoli بروکلی خوش ندارم How about you کیم درباره تو چطور کیم Well خب I like pizza من پیتزا خوش دارم I don't like meat گوشت دوست ندارم How about you درباره تو چطور Freddie I like apples من سیب دوست دارم I don't like eggs تخم مرغ خوش ندارم Well I like rice خب من برنج خوش دارم I don't like bananas من کیله خوش ندارم How about you Louis درباره تو چطور Louis I like cheese پنیر خوش دارم I don't like برای مثال I don't like butter or I don't like broccoli خب این مربوط خودشون میشه در بخش speaking یک پرزنتیشن آماده میکنید درباره چیزهایی گپ میزنید که خوش دارین یعنی غذا و غذاهایی که دوست ندارین بس صدای خود را رکورد میکنید و برای من میفرستین خب برای امروز همینقدر درسشون کافی است تمرینان حتما کار کنید عکس بگیرید و برای من بفرستین Goodbye have a good time